ناکار خود اطلاعاتی هست. سربه های مذاب سرد شدند، قهرمان های جنگ ترد شدند، سرخی روی ملت از سیلیست، کف بازار جنگ تحمیلیست. دادن خرج خانه هیهات است، نان خالیش هم مکافات است. فقر و ظلم و فساد میبینیم، در خبرها زیاد میبینیم که فلان نقطه اختلاس شده، مملکت لقمه خواص شده، یا فلان طوله فلان مسئول. چون مسئول امنیتی باید بلد باشید تا بدونید که یک مدیر کل آزاده، یک مدیر کل میتونه کارایی بکنه. خب این در شکی نیست که نیروهای ایرانگرای ما هستن و اینها رو سازمان یافته گذاشتن کار بکنن و ضربه ای که اینا زدن و میزنن به مراتب بیشتر از این هست که اونا میان گریه میکنن. نه، اینها افشای جنایات نظام رو کردن و میکنن، کارشون بسیار عالی است. و خیلی هایتون نره در نیروهای اطلاع، ما حفاظت اطلاعات سپاه داریم، بعد ارکان مختلف اطلاعاتی رو داریم در ژاندارمری، در پلیس، در ارتش، در نیروی هوایی، در نیروی دریایی، اینا هم داریم، بعد وزارت اطلاعاتی داریم که تو قوه مجری است. اینها همشون حفاظت اطلاعات سپاه نیستن. حفاظت اطلاعات سپاه 100% ارتجایی، استعماری، آخوندی، علی خامنه‌ای. بقیه اینها توش نفوذ شده های ارتش شاهنشاهی است. ارتش شاهنشاهی ایران نمرد، ارتش شاهنشاهی ایران بود که سرباز، حالا شما بگید پاسدار، تربیت کرد که اینها رفتن در برابر صدام حسین ایستادن. من این مسئله رو نمیخوام امروز زیاد اینجا باز کنم، چون برای برخی امکان داره مسئله دار بشه، ولی میخوام این رو قاطع به شما بگم. وقتی رضا پهلوی، وقتی یاسمین میگه که از ایران نیروهای نظامی با ما در تماس هستن، درست میگه. ارتش شاهنشاهی بخشی اعدام شدن، کشته شدن، ولی بقیه با رندی، رند شیراز حافظ، با رندی، رندی میشدی خراسانی ایرانی، با دیپلماسی موندن، نفوذ کردن و دارن الان کار میکنن. اینا دارن کار میکنن، همینا بودن که رو نجات دادن. الان در جنگی هم که دارن فراهم میکنن برای ایران، من مطمئن هستم که اینها راه حل پیدا میکنن و جنگ های و مرزهای ایران حتی نخواهند گذاشت برسه، خارجش میکنن. پس ارتش و نیروهای امنیتی و نظامی و پلیس شاهنشاهی ما در ایران فعاله، بچه های خودش ساخته، جوان های خودش ساخته. من خیلی خبر مهم از 40 سال پیش دارم تا الان، از 43 سال پیش که 44 سال پیش که انقلاب شد. مثلا بزنین چند تا مورد امروز اینجا به شما بگم. مثلا شما در نظر بگیرین اینها عمرای ارتش رو کشتن، قهرمانان و دلیران ما.